ассалому алайкум ҳастон азиз, зиндаи саломат хонобод сарбаланд бошед. Дар комментарии ман ягон суханҳои ба зидди ман нанависед. Ба монанди чӣ? бояд ба шумо огоҳӣ метиҳам. Ба монанде ки чӣ хел бешавҳар рафт таҳсил кард омад якта, чӣ хел бемаҳрам рафт таҳсил кард омад дутта. Ман аз шумо ягон гапҳоро намехоҳам ки нависед. Нависед, заблокировать мекунам. Фаҳмидем? шумо дар ин ҷо олим нестед ки нишаста маро фатво диҳед. فهمیدی من خودم عالیم هستم، من خودم خوندگی هستم، من میدونم. میگن که بلبل من برادرم میساید. خیلی گپا ننویسید. خیس به محرم رفت خوند آمد، به شوهر رفت خوند آمد. من شوهرم کردم در وقتش، علم رو گرفتم در وقتش، پدرم مادرم رو احترام کردم در وقتش، فرزند تولد کردم در وقتش، من همش رو در وقت و ساعتش کردم. الحمدلله من هم مادر شدم، هم پدر مادرم رو صاحب شدم، هم علم گرفتم، به خلق و وطنم خدمت خلق و وطن رو از سال 2000 تا این جانب کرده ایستادم، آمده ایستادم. و این شینو فرزند تولد کردم، تربیت کرده ایستادم. فرزند نیمه رو این شما مثال بیارم، هم سینفوش تا ساعتی 12 شب میگردن، اومدن از تلویزیون فریاد دارن که ای بیا بریم سیر و گشت کنیم. دخترم گشتن طرفشو خیلی کرده، شما خالتون کار میکنه 12 شب نه بخشین دهانی بدو تا 11 ممکن اینجا گشتن. دخترم خیلی که طرف سرتون وایرون نگو من نمیبرایم. همینه دختری من چقدر تربیت گرفته ایستاده است. نمیرویم مادر دختر بله زندگی میکنیم، لیکن ما رفتار اینها رو خود نمیگیریم. من به شما باز میگم که من دختری من نگو همسینفونش که مادر من نمیموند. دختری من گفت که من نمیروم به طرف شما، من نمیخوام. من وقتی خواب است خواب باید، شب باید خواب است. شما چخیلی این شب گشته ایستادن ای تو چخیلی نمیری قدیمون تو مورا دگونه نمیگیری که گفتن که روی سرگشت کنیم. من روز فقط سرگشت میکنم. همین برای من به شما میگم که من همه چی رو با گرافیک، یعنی میبینید بودلنیکی من یک زنگ میزنه در وقتی ویدیو ثبت کردم. حیاتی من از همون کودکیم با رژیم است. من به شما میگم که در مکتب من وظیفه خانگیم رو در وقت تنفس اجرا میکردم که در خانه آمدم مادرم یاریدیم کارهای خانه رو یاریدیم. نه همین گونه من همه چیم رژیم داره. من در وقتش تحصیل کردم، در وقتش دیپلم گرفتم، در وقتش شوهر کردم، در وقتش فرزند تولد کردم، در وقتش پدر مادرم نگاه کردم، در وقت و ساعتش به خلق و وطن از سال 2000 تا 2026 سال من در خدمت خلق و وطن میباشم. این از 2008 تا 2024 من نبودم، با خلق و وطنم خدمت نکردم، فرزندم رو تربیت کردم. این نسل آینده ملت ما از فرزندی من. وقتی که به من سوال می‌کنن که تو چرا کار نمی‌کنی، برادر کلانی هم گفتن که به سوالشون جواب بده که من از همه کاری وزنین رو میکنم، از همه کاری وزنینی که معاش نمیدهند، رحمت نمیگوین، میاداری نمیکنن، این کاری وزنین رو من میکنم که تربیه فرزند. من فرزندم رو تا صنف چهاریش تا 10 سالگیش دستی به دست گرفته گشتم، دستی به دست. حتی در همون تاجیکستان، در کودکستان گفته بودم به شما که در کودکستان دادم که در انسان شخصی که من با او باور داشتم با نامه نویسم که فرزند من رو تربیتش دیگر نشود. یعنی که من تا 10 سالگیش فرزندم رو دستی به دست گرفته گرداندم. از 10 سالگیش مکتب پیش خانه یافتم و من خودم داخل شدم، خودش رفته به مکتب می آمد. یعنی 10 11 12 13 14 تا 14 سالگیش نگاه کنید، 11 12 تا 10 سالگیش نه، 11 12 13 14 4 سال تا 14 سالگیش من 4 سال خواندم، تحصیل کردم، لیکن خودش هم مکتب میرفت می آمد. نزدیک مکتب یافتم، از اون طرف میگذاشتم میرفت می آمد. برادرم من گفتن که سوالشون خیلی جواب ده که کار نمیکنی. کاری من از همه کاری وزنی. تربیت فرزند کاری آسان نیست. تربیت فرزند رو سالم، عقل سالم، جسم سالم، فکر سالم، اندیشه به وای رسانیدن. میبینم در کامنت چی مینویسن، فرزندانی که بی تربیت هستن، همینا که مینویسن که اینا بی تربیت هستن که سخن حق قبیح مینویسن. بله انا میگونه بعد از سال 2018 تا 2024 من با خلق وطن خیلی فعالیت نداشتم، لیکن فرزندم رو تربیت کردم و دیپلم گرفتم. تربیت فرزندم رو وابسته بودم با
من بودم با تربیت فرزندم و با گرفتن دانش. تا صنف 4 تا 10 سالگی دخترم رو تربیت دست به دست کردم. پس از اون با بعد درسم آماده بود دخترم بودم. بعد 4 سال دیگه تا 2024 من دیپلم گرفتم. 24 25 من یکی سال آخری ویم بعد در یوتیوب فعالیتم سر شد که من با شما از سال 2025 یعنی که من با دوامین یکی 2 سال فقط با شما هستم. آن کارهایی که تا این سالهایی که نکردم همه آنها رو من میتونم که برقرار کنم انشاءالله و شما رسونم. من قصه ها رو خرده استادم شما که من کجا بودم چیکار کردم. من در یگانجا همین خیلی بیهوده گردی و چی میگن بیره گردی و بی‌فراستی نکردم. در کجا که بودم دائما در طلب علم بودم. حتی دخترم رو که در تربیت که بود تو صنف 4 در چچنه در یک تابستان رفته 3 تا کورس گذاشتم. 3 تا سرتیفیکات گرفتم. سرتیفیکات هیجامه گرفتم، لیچبنی هیجامه، کاسمتیک هیجامه و میوتراپی. بله. و دخترم رو به هر کورس ها می بردم. بعد از درسش درس یکمی دویم سوم. انا من گونه. نمیدونم شما.